ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. تا به جایی که شنوندگان گرامی یاد دارند، در گفتار پیشین ما به جای رسیدیم که شاه با سیاوش عزم چوگان و میدان کردند، اما سیاوش گفت که افراسیاب باید هماورد دیگری بجوید، زیرا سیاوش از همراهان اوست. آنگاه افراسیاب به شاه کاووس گفت که هماورد و جفتی او خواهد بود. از دو طرف سواران آمدند. سیاوش با اسب نبرد به میدان درآمد. شاه فرمود تا به نزد او گوی برند. گوی از چوگان او ناپدید شد. افراسیاب از این کار خرسند شد. بعد ترکان به تندی بیاراستند. سیاوش از قربان کمان کی برکشید. سپهدار ترکان خواست آن کمان را ببیند و بسنجد. کمان را دید و خیره بماند و گرسیوز را فرمود تا کمان را زه کند. او نتوانست. شاه از او کمان را گرفت، خانه اش را بمالید و زه کرد و گفت که این کمان تنها سزاواری بر و یال و کتف سیاوش است. پس در اسب ریز نشانه نهادند. سیاوش با یک تیر آن را بزد. پس همه سوی کاخ بلند رفتند و خوان می آراستند. روز دیگر افراسیاب با سیاوش به شکار رفتند. سپاه از ایران و توران همراهشان بود. شاه همیشه با سیاوش بود. بدین گونه 1 سال غم و شادمانی به هم داشتند. یک روز سیاوش و پیران با هم نشسته بودند. پیران گفت که شاه یعنی پدر سیاوش پیر شده است. اکنون شهریار ایران و توران اوست. اما او را نه برادر، نه خواهر، نه زنی است. بنابراین جای آن دارد که از ایران زنی بگیرد تا پس از مرگ کاووس ایران قلمرو او باشد. گرسیوز 3 ماه رو پس پرده دارد. خود پیران نیز 4 دختر دارد که خوبروترینشان جریره است. سیاوش جریره را پذیرفت. آنگاه ماه نو را به شاه نو بپیوستند. سیاوش چون روی جریره بدید شادان و خندان شد و شب و روز
با او بود از کاووس یادی هم به دلش نیاورد. اما یک روز پیران به سیاوش از فرنگیس دختر افراسیاب سخن کرد. او گفت که هرچند جریره پیوند سیاوش است، اما فرنگیس به روی و به موی در همه عالم به همتاست. سیاوش گفت که اگر فرمان یزدان چنین است، چسان میتوان سرپیچید؟ پیران این پیام را پیش افراسیاب آورد. افراسیاب دودیله شد بدان اندیشه که از سیاوش و فرنگیس تاجوری دو نژاده می روید و ایران و توران را شهریاری می کند. پیران گفت که چی خوب اگر چنین تاجور زاده شود و از جمله او ایران و توران از کارزار و گیرودارهای بیسود آسوده شوند. پس افراسیاب و پیران گفت که هرچی بخواهد بکند. پیران پیش افراسیاب نماز آورد، بسی آفرین کرد و زود نزد سیاوش برگشت. هر دو با هم نشستند و غم جانها را با باده شستند. اینک دنباله داستان را بشنوید. گویندگان: گلنسا زمانی، بیرنگ کهدامنی، بازار صابیر و کمینه. عروسی فرنگیس با سیاوش. چو خورشید از چرخ گردنده سر برآورد برسان زرین سپر، سپهدار پیران میان را ببست، یکی باره تیزتگ برنشست، به کاخ سیاوش بنهاد روی، بسی آفرین کرد بر فر اوی. چنین گفت که امروز برساز کار، به مهمانی دختر شهریار. چو فرماندهی من سزاوار اوی، میان را ببندم به تیمار اوی. سیاوخش را دل پرآزرم شد، سیاوخش را دل پرآزرم شد، ز پیران رخانش پر از شرم شد. که داماد او بود بر دخترش، همی بود چون جان و دل در برش. بدو گفت رو هر چه خواهی بساز، تو دانی که از تو مرا نیست راز. چو بشنید پیران سوی خانه رفت، دل و جان ببستند در آن کار تفت. در خانه جامه نابرید، به گلشهر بسپرد پیران کلید. که او بود مهبانوی پهلوان، ستوده زنی بود و روشن روان. به گنج اندرون آنچه بود نامدار، گزیدند زربفت چینی 1000. زبرجد طبقها و پیروزه جام، پر از نافه مشک و پر عود خام. 2 افسر پر از گوهر شاهوار، 2 یاره یکی طوق و 2 گوشوار. ز گستردنی ها شتروار 60، ز زربفت پوشیدنی ها 3 دست. همه پیکرش سرخ کرده به زر، برو بافته چند گونه گهر. ز سیمین و زرین شتروار 30، طبقها و از جامه پارسی. یکی تخت زرین و
کرسی 4 3 نعلین زرین زبرجد نگار. پرستار با جام زرین 200 تو گفتی به ایوان درون جای نیست. پرستنده 300 به زرین کلاه ز خویشان نزدیک 100 نیک خواه. همی 100 طبق مشک و 100 زعفران همی رفت گلشهر با خواهران. به زرین عماری به دیبا جلیل برفتند با خواسته خیل خیل. بیاورد بانو ز بهر نثار ز دینار با خویشتن 100,000. به نزد فرنگیس بردند چیز زبانها پر از آفرین بود نیز. زمین را ببوسید گلشهر و گفت که خورشید را گشت ناهید جفت. خجسته بر و بوم پیوستگی به آهستگی هم به شایستگی. و آن روی پیران و افراسیاب ز بهر سیاوش همه پرشتاب بدادند دختر به آیین خیش چنان چون بود در خور دین خیش. به پیوستگی برگوا ساختند چو زین شرط و پیمان بپرداختند. پیامی فرستاد پیران چو دود به گلشهر تا زی فرنگیز زود شود تا رساند سوی شاهزاد. بگفت آن زمان با فرنگیس شاد بباید هم امشب شدن نزد شاه. بیاراستن گاه او را به ماه. همی گفت و زودش بیاراستند سر مشک بر گل بپیراستند. بیامد فرنگیس چون ماه نو به نزدیک آن تاجور شاه نو. فرنگیس و شهزاده با یکدیگر نشستند و بودند چون ماه و خور. خور و ماه با هم چو پیوسته شد دل هر دو بر یکدیگر بسته شد. سیاوش چو روی فرنگیس دید سراپای آن ماه چون بنگرید. قدی دید سرو و رخی دید ماه فرو هشته در بر 2 زلف سیاه. 2 رخسار زیباش همچون قمر 2 چشمش ستاره به وقت سحر. دهانی پر از در لبی چون عقیق تو گفتی ورا زهره آمد رفیق. دهان و لبش بود گوهرفشان سخن گفتنش بود گوهر نشان. فرشته به خوی و چو عنبر به بوی به دل مهربان و به جان مهرجوی. نبود اندرو نیز یک چیز زشت تو گفتی مگر حور بود از بهشت. سیاوش چو خورشید و او ماه بود خور و ماه با هم چه دلخواه بود. ببودند با یکدیگر شادمان فزودی همی هر زمان مهرشان. به 1 هفته مرغان و ماهی نخفت نیامد سر یک تن اندر نهفت. زمین باغ گشت از کران تا کران ز شادی و آواز رامشگران.
کشور دادن افراسیاب سیاوش را. بر این کار بگذشت یک هفته نیز، سپهبد بیاراست بسیار چیز. ز اسپان تازی و از گوسفند، هم از جوشن و خود و گرز و کمند. ز دینار و از بدرهای درم، ز پوشیدنی ها و از بیش و کم. از آن مرز تا پیش دریای چین همه، نام بردند شهر و زمین. به فرسنگ 100 بود بالای اوی، نشایست پیمود پهنای اوی. نوشتند منشور بر پرنیان، همه پادشاهی بر رسم کیان. به کاخ سیاوش فرستاد شاه، ابا تخت زرین و زرین کلاه. وز آن پس بیاراست ایوان سور، هر آن کس که رفتی ز نزدیک و دور. می و خوان و خوالیگران یافتی، بخوردی و چندان که برتافتی. ببردی و رفتی سوی خان خویش، بودی شاد یک چند مهمان خویش. در بسته زندانها برگشاد، از او شادمان بخت او نیز شاد. به 8م بیامد سیاوش پگاه، ابا گرد پیران به نزدیک شاه. به دستوری بازگشتن به کاخ، برفتند یک سر به کاخ فراخ. گرفتند هر دو بر او آفرین، که ای مهربان شهریار زمین. همیشه تو را جاودان باد روز، و شادی و بدخواه را پشت کوز. تنت تا جهان است پاینده باد، زمانه همیشه تو را بنده باد. به گیتی سراسر چو تو شاه نیست، ز تو بگذرد در جهان راه نیست. وز آن جایگه بازگشتند شاد، بسی از جهاندار کردند یاد. چنین نیز 1 سال با داد و مهر، همی گشت بی رنج گردان سپیر. فرستاده آمد ز نزدیک شاه، به نزد سیاوش یکی نیک خواه. که پرسد تو را نامور شهریار، همی گوید ای مهتر نامدار. بود کد ز من دل بگیرد همی، وزین به نشستت پذیرد همی. از ایدر تو را دادم تا به چین، یکی گرد برگرد و بنگر زمین. به شهری که آرام و رای آیدت، همه آرزوها به جای آیدت. به شادی بباش و به نیکی بمان، ز خوشی مپرداز دل یک زمان. سیاوش ز گفتار او گشت شاد، بزد نای و کوس و بنه برنهاد. سپاه و سلیح و نگین و کلاه، ببردند با گنج با او براه. فراوان عماری بیاراستند، پس پرده خوبان بپیراستند. فرنگیس را در عماری نشاند، بنه برنهاد و سپه را براند. از او باز نگسست پیران گرد، عنان با عنان سیاوش سپرد. به شادی برفتند سوی ختن، همه نامداران شدند انجمن. که پیران سالار از آن شهر بود، که از بدگمانیش بی بهر بود. همی بود 1 ماه مهمان اوی، بدان سر چنین بود پیمان اوی. ز خوردن نیاسود 1 روز شاه، گهی رود و می گاه نخچیرگاه.
سر ماه برخاست آواز کوس، بدانگه که خیزد خروش خروس. بیامد سوی پادشاهی خیش، سپاه از پس پشت و پیران ز پیش. بدان مرز و بوم اندر آگه شدند، بزرگان به نزد شهنشه شدند. به کام دل از جای برخاستند، جهانی به آیین بپیراستند. از آن پادشاهی خروشی بخواست، که گفتی زمین گشت با چرخ راست. ز بس غلغل و ناله کرنای، تو گفتی همی دل بجنبد ز جای. به جای رسیدند کآباد بود، یکی خوب فرخنده بنیاد بود. به یک سوش دریا، به یک سوی کو، به یک سوی نخجیر دور از گروه. هوا خوشگوار و زمین خوب رنگ، ز دیبه زمینش چو پشت پلنگ. درختان بسیار و آب روان، همی شد دل سال خورده جوان. سیاوش به پیران زبان برگشاد، که اینت بر و بوم فرخ نهاد. بسازم من ایدر یکی خوب جای، که باشد به شادی مرا دلگشای. برآرم یکی شارسان فراخ، بدو اندرون باغ و ایوان و کاخ. نشستنگهی برفرازم به ما، چنان چون بود در خور تاج و گاه. بدو گفت پیران که ای نیک رای، بدان رو که اندیشه آید به جای. چو فرماندهی من برانسان که خواست، برآرم یکی جای تا ماه راست. نخواهم که باشد مرا بوم و گنج، زمان و زمین از تو دارم سپنج. سیاوش بدو گفت کی بختیار، درخت بزرگی تو آری به بار. مرا گنج و خوبی همه زان توست، به هر جای رنج تو بینم نخست. یکی شهر سازم بدین جای من، که خیره بماند از آن انجمن. سیاوش فرو ماند و پیران به جای، در آن بوم فرخنده دلگشای. ساختن سیاوش گنگدیج را. کنون برگشایم در داستان، سخنهای شایسته باستان. ز گنگ سیاوخش گویم سخن، وز آن شهر و آن داستان کهن. بر او آفرین کو جهان آفرید، ابا آشکارا نهان آفرید. خداوند دارنده هست و نیست، همه چیز جفت است و عیسیت یکیست. به پیغمبرش برکنم آفرین، به یارانش بر هر یکی همچنین. چو گیتی تهی ماند از راستان، تو ایدر به بودن مزن داستان.
کجا آن سر و تاج شاهنشهان، کجا آن دلاور گرامی مهان، کجا آن حکیمان و دانندگان، همان رنج بردار خوانندگان، کجا آن بتانی پر از ناز و شرم، سخن گفتنی خوب و آوازی نرم، کجا آن که بر کوه بودش کنام، بریده ز آرام و از کام و نام، کجا آن که سودی سرش را به ابر، کجا آن که بودی شکارش هزبر، همه خاک دارند بالین و خیشت، خنک آن که جز تخم نیکی نکشت، زی خاک مباید شدن سوی خاک، همه جای ترس است و تیمار و باک، تو رفتی و گیتی بماند دراز، کجا آشکارا بدانیش راز، جهان سر به سر حکمت و عبرت است، چرا بهره ما همه غفلت است، چو شد سال بر 66 چاره جو، ز بیشی و از رنج برتاب روی، تو چنگ فزونی زدی در جهان، گذشتند از تو بسی همراهان، نباشی بر این نیز هم داستان، یکی بشنو از نامه باستان، چو زان نامداران جهان شد تهی، تو تاج فزونی چرا برنهی، بدانگه که اندر جهان داد بود، از ایشان جهان یکسر آباد بود، کنون بشنو از گنگدیش داستان، بدین داستان باش هم داستان، که چون گنگدیش در جهان جای نیست، بر آن سان زمین دلارای نیست، که آن را سیاوش برآورده بود، بسی اندرو رنج ها برده بود، بیابان بیاید چو دریا گذشت، ببینی یکی پهن بی آب دشت، چو زین بگذری بینی آباد شهر، کز آن شهرها برتوان داشت بهر، وز آن پس یکی کوه بینی بلند، که بالای او برتر از چون و چند، مر این کوه را گنگدیش در میان، بدان کد ز دانش نیاید زیان، چو فرسنگ صد گرد بر گرد کوه، ز بالای او چشم گردد ستوه، ز هر سو که پوی بر او راه نیست، همه گرد بر گرد او بر یکیست، بدین گونه 33 فرسنگ تنگ، از این روی و آن روی دیواری سنگ، بر این چند فرسنگ اگر چند مرد، بباشد بره از پی کار کرد، نیابد بر ایشان گذر 100,000، زیرهدار و بر گستوانور سوار، کز این بگذری شهر بینی فراخ، همه گلشن و باغ و میدان و کاخ، همه شهر گرمابه و رود و جوی، به هر برزن رامیش و رنگ و بوی، همه کوه نخچیر و آهو بدشت، چو این شهر بینی نباید گذشت، تزروان و طاووس و کپکی دری، بیابی چو بر کوه ها بگذری، نه گرماش گرم و نه سرماش سرد، همه جای شادی و آرام و خورد، نبینی در آن شهر بیمار کس، یکی بوستان از بهشت است و بس، همه آبها روشن و خوشگوار، همیشه بر و بوم او چون بهار، درازی و پهناش 30 بار 30، بود گر بپیمایدش پارسی، 1.5 فرسنگ بالای کو،
که از رفتنش مرد گردد ستو. و از آن روی هامون آید پدید، که از آن خوبتر جایگه کس ندید. برفتش سیاوخش و آن را بدید، مران را ز توران زمین برگزید. تنی خویش را نام بردار کرد، فزونی یکی نیز دیوار کرد. ز سنگ و ز گچ ساخته و از رخام، و از آن گوهر کش ندانیم نام. ز صدرش فزون است بالای او، همان 38 است پهنای او. نیاید بدو منجنیق و نه تیر، بباید تو را دیدن آن ناگزیر. که آن را کسی تا نبیند به چشم، تو گویی ز گوینده آید به خشم. ز تیغش 2 فرسنگ تا بوم خاک، همه گیرد بر گیرد خاکش مغاک. نبیند زمین دیده بر تیغ کو، هم از بر شدن مرغ گردد ستو. بسی رنج بردن در آن جایگاه، ز بهر بزرگی و تخت و کلاه. بنا کرد جای چنان دلکشای، یکی شارسان اندر آن خوب جای. بدو کاخ و ایوان و میدان بساخت، درختان بسیارش اندر نشاخت. بسازید جای چنان چون بهشت، گل و سنبل و نرگس و لاله کشت. سخن گفتن سیاوش با پیران از بودنی ها. از آن جای خرم چو گشتند باز، سیاوش همی بود با دل براز. از اخترشناسان بپرسید شاه، که ایدر یکی ساختم جایگاه. از او فر و بختم بسامان بود، و یا دل ز کرده پشیمان شود. بگفتند یک سر به شاه زمین، که بس نیست فرخنده بنیاد این. از اخترشناسان برآورد خشم، دلش پر ز درد و پر از آب چشم. اینان تکاور همی داشت نرم، همی ریخت از دیدگان آبی گرم. بدو گفت پیران که ای شهریار، چی بودت که گشتی چنین سوگوار؟ چنین داد پاسخ که چرخ بلند، دلم کرد پر درد و جانم نژند. که هر چند گرد آورم خواسته، همان کاخ و هم گنج آراسته. به فرجام یک سر به دشمن رسد، بدی بد بود مرگ بر تن رسد. که چون گنگدیج در جهان جای نیست،
چونو شارسان دلارای نیست. مرا فر نیکی دهش یار بود، خردمندی و بخت بیدار بود. از این سان یکی شارسان ساختم، سرش را به پروین برافراختم. کنون اندرین هم به کار آورم، برو بر فراوان نگار آورم. چو خرم شود جای آراسته، پدید آید از هر سوی خواسته. نباید مرا شاد بودن بسی، نشیند بر این کاخ دیگر کسی. نه من شاد باشم نه فرزندی من، نه پرمایه گردی ز پیوند من. نباشد مرا زندگانی دراز، ز کاخ و ز ایوان شوم بی نیاز. شود کاخ من تخت افراسیاب، کند بی گنه مرگ بر من شتاب. چونین است راز سپهری بلند، گهی شاد دارد گهی مستمند. بدو گفت پیران که ای سرفراز، مکن خیره اندیشه بر دل دراز. که افراسیاب از بلا پشت توست، به شاهین نگین اندر انگشت توست. مرا نیز تا جان بود در تنم، بکوشم که پیمان تو نشکنم. نمانم که بادی به تو بگذرد، وگر موی بر تو هوا بشمرد. سیاوش بدو گفت که نیک نام، نبینم بجز نیک نامیت کام. همه راز من آشکارای توست، که بیدار دل باشی و تندرست. من آگاهی از فر یزدان دهم، هم از راز چرخی بلند آگهم. بگویم تو را بودنی ها درست، ز ایوان و کاخ اندر آیم نخست. بدان تا نگویی چو بینی چنان، که این بر سیاوش چرا بود نهان. تو ای گرد پیران بسیار هوش، بدین گفته ها پهن بگشای گوش. فراوان بدین نگذرد روزگار، که بر دست بیدار دل شهریار. شوم زار من کشته بر بیگناه، کسی دیگر آید بر این تاج و گاه. تو پیمان همی داری و رای راست، ولیکن فلک را جز این است خواست. ز گفتار بدگوی و از بختی بد، چونین بیگنه بر سرم بد رسد. برآشوب بد ایران و توران به هم، ز کینه شود زندگانی دژم. پر از رنج گردد سراسر زمین، زمانه شود پر ز شمشیر کین. بسا زرد و سرخ و سیاه و بنفش، کز ایران به توران ببینی درفش. بسی غارت و بردنی خواسته، پراکندنی گنجی آراسته. بسا کشورا کان به پای ستور، بکوبند و گردد به جوی آب شور. سپهدار توران ز کردار خویش، پشیمان شود هم ز گفتار خویش. پشیمانی آنگه نیاردش سود، که برخیزد از بوم آباد دود. از ایران و توران برآید خروش، جهان ز خونی من آید به جوش. جهاندار بر چرخ چونین نوشت، به فرمان او بردهد هرچه کیشت. بیا تا به شادی دهیم و خوریم، چه گاه گذشتن بود بگذریم. چی بندی دل اندر سرای سپنج، چی نازی به گنج و چی نالی ز رنج. کز آن گنج دیگر کسی برخورد، جهاندار دشمن چرا پرورد. چو بشنید پیران و اندیشه کرد، ز گفتار او شد دلش پر ز درد. همی گفت کز من بد آمد به من، گر او راست گوید همی این سخن. من او را کشیدم به توران زمین، پراکندم من در جهان تخم کین. ورا من به توران کشیدم برنج،
سپردم بدو کشور و تاج و گنج. نکردم همه یاد گفتار شاه، چنین گفت با من همه گاه گاه. و آن پس چنین گفت با دل به مهر، که از جنبش و رسم گردان سپهر، که این رازها بر دل وی کشاد، همانا که ایرانش آمد به یاد. ز کاووس و از تخت شاهنشهی، به یاد آمدش روزگاری بهی. دل خویش از این گفته خرسند کرد، نه آهنگ رای خردمند کرد. همه راه از این گونه بود گفتگوی، دل از بودنی ها پر از جستجو. چو از پشت اسپان فرود آمدند، ز گفتار یک بار دم برزدند. یکی خوان زرین بیاراستند، می و رود و رامشگران خواستند. شما محفل ادبی رو به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.